یه تور خارجی میخوایم برای تعطیلات نوروز بریم ریلاکس کنیم. به به. خب بهترین جا به نظر من برزیله. یه تور دارم 6 روز و 7 شب. به به. هواپیمای درجه 1، هتل 5 ستاره، صبحونه نهار شام مخلفات فری. قیمت 5 میلیون. نزدیکترم بود. آره خود قیمت بالاست. گواهند. هتل 4 ستاره است، صبحونه نهار شام مخلفات فری، اونم 16 میلیون. همون نمیخوایم اینقدر هزینه آره اینقدر نمیخوام. بالا. میتونید برین کیش، هتل 2 ستاره، صبحانه نهار شام مخلفات نداره، اینم نفری 800 تومن. اگه میشه ارزون‌تر. یه دریاچه از ته همت. آها دیدم بله. نفری 200 تومن. زیاده. پارک شهر خوبه؟ یه روز پارک شهر همراه با نهار، گل کوچیک با توپ پلاستیکی. این نفری 30 تومنه. از این ارزون‌تر چی داری؟ بشین اینجا منو نگاه کنین تا ساعت 6 بعد از ظهر که اینجا تعطیل میشه. با چای نفری 10000 تومن. اگه چای نخوایم 7000 تومن. 2 نفر میشه 2 هفته 14 تا. ارزون‌تر نداریم دیگه. این 15 خدمت شما. 1 تومن باید به من بده. میتونیم نقشه هرم نگاه کنیم.